در تالار ورزشی فیروز شهر خوجند مسابقه ولایتی اوید به گشتین سامبو بین نورسان برگزار گردید. در این چهاربینی ورزشی بیش از 70 نفر ورزشکاری از 14 تا 16 ساله از شهر و ناحیه‌های ولایت سوخت اشتراک نموده بین هم آزمایی کردند. این چهاربینی ورزشی با مقصد معین نمودن بهترین سامبوچیان نورس ولایت راه اندازی گردید. مورد به ذکر است که سامبو در برابر دیگر نمودهای ورزش سال سال در ولایت سوخت رواج یافته ایستاده است و مربیان این نمود برای جلب کودکان و نورسان به ورزش و آماده نمودن ورزشکاران کسبی تدبیرهای ضروری می‌اندیشند. امروز در شهر خوجند مسابقه ولایتی اوید به سامبو بین نورسان برگزار گشته ایستاده است. مرحله دوم برای انتخاب بهترین ورزشکاران در سطح جمهوری. ما در اینجا سر جمع آمدیم چون که ورزشکاران بهترین را انتخاب کرده به مسابقه جمهوری که در پیش ایستاده است با آن سفربر نماییم. حرکت میکنیم مربی و سر جمع آمده در یک جایگی همین رواج گشتین سامبو را زیادتر کنیم و نورسان و جوانان و کلانسالان بسیار مقصد تمرین داده در نمود سامبو هم بهترین ورزشکاران ما برآیند، چون که در نمود گشتین سامبو ما 3 نفر قهرمان جهان داریم. مسابقه در سطح بلند تشکیلی و روحیه بلند ورزشی جریان گرفته. اشتراکچیان در وزن‌های از 42 تا بیش از 88 کیلوگرم بین هم زورآزمایی کردند و داوران بهترین ها را معین نمودند. ورزشکاران بهترین این چهاربینی ورزشی به مرحله جمهوری رخ گرفته امکانیت معرفی مهارت خود را در مسابقه‌های در پیش ایستاده پیدا نمودند.